این نقطه را شما در نظر بگیرین، تقریبا 75 تا 80 درصد تمام پوزیشن های شما با سود بسته میشه. روز گذشته که ایتریوم بسته شد قشنگ نبود و منطقه تقاضای خود قشنگ شکستانده و هر پول بکرم اگر بزنه احتمال زیادی است که بازار دوباره میریزه. حالا اگر بالای آلت کوین ها سرمایه گذاری کردی، این ویدیو را مخصوص خود ساختیم به خاطر که بازار میتونه که زیادتر نزولی شه و از آلت کوین ها زیادتر ضرر ببینی. اگر چه خبرها خیلی در مارکت خوب است، بیت کوین همچنان روندش به این کندلایی که بسته شده به این مناسبت که زیادتر میخواد ریزش داشته باشه. اگر این کندلا رو اینجا ببینیم به این شکل روندش ادامه دار می باشه، از اینجا تا اینجا روندش تا جایی که ما برای شما رسم کردیم. اینجا قیمت 91000 که اینجا گپ سیمی است میتونه که بازار بیاد. کسایی که ایتریوم و بیت کوین دارن چی باید بکنن و کسایی که ندارن باید چیکار انجام بدن؟ اولتر از همه بیت کوین دلیل بکنیم تا این فریم هفته‌وار اگه بریم هفتگی بکنیم یا تا ماهانه بکنیمش، روند بیت کوین به شکل برای ما نشون میده که خوش نداره بالا بره فعلا. میخواد که یک روند داشته باشه رو به پایین تا اینکه پول بک است و جمع بکنه مناطقی که اینجا برش لیکویدیشن وجود داره. در ویدیو قبلی در مورد فدرال رزرو و نرخ بهره برای شما صحبت کردیم ای که اگر نرخ بهره اگر چی خوب از برای مارکت اگر پایین بیاید ولی مارکت بالا نمیره، چرا؟ به خاطر همه فکر میکنن بعد از نرخ بهره آمد قیمت باید هوا کنه، ولی نمیشه. چرا؟ به خاطر اونا نمیخواین که 95% از جامعه پولدار شون، فقط 5% میگه کافی است، 5% که میفهمن. حالا اگه شما حرفای کسایی را گوش بکنین که دیگه عرصه میفهمن و تجربه دارن، شما میتونین خیلی قشنگ به فایده برسین و از تجربه از اون استفاده بکنین. مثلا که در ویدیو قبلی برای شما گفتم که بازار پایین میره نه بالا، اگر چه خبرام خوب باشه، ولی برای بلند مدت ما باز دوباره بالا میریم، مشکل وجود نداره. حالا تا این فریم هفته‌وار رو ببینیم، روندش فعلا نزولی است. منتظر هستیم که یک چیز سعودی ببینیم که پوزیشن لانگ بگیریم. اینجا مثلا اگر ببینیم گپ معاملاتی پس دوباره پوشش پایین، گپ معاملاتی دوباره اینجا باز شده، ببینید یک گپ معاملاتی اینجا بوده. تا این فریم اگر مثلا من 30 دقیقه بکنم دیگه گپ های معاملاتی اینجا میبینم و ولیم چندان نمیبینه بازار و روندش تقریبا نزولی است. تقریبا نه که میتونم زیادتر بگم نزولی است. اگر یک کندل بسته شود مثلا اینجا، بعد از کندل دوم که اینجا بسته شود من میتونم که مثلا بالاتر از 1,18,000 اینجا برای من تاییدی بده، بعدش میتونم بگم که اوکی من میتونم که لانگ بگیرم و قیمت بالاتر بسته بکنم و یک فایده بگیرم. مثلا اینجا 1,10,000 دیگه منتظر میباشم که قشنگ قیمت بیاید 90,000 91,000 ببینم و بعدش برم پوزیشن لانگ بالای بیت کوین بگیرم و زمان میباشه که من بتونم بیت کوین بیشتر بخرم و فعلا منتظر هستم، چیز خاصی هم نیست. ایتریوم میبینم چون منطقه تقاضایی که همیشه وقت اینجا بازار واکنش نشون داده، یک بار، دو بار، سه بار، چهار بار، پنجم شکستانده، ششمین بار پس بازار بالا رفته و هفتمین بار دیگه اینجا شکستانده شده و قسم شکستانده شده که بازار نمیخواد که پس دوباره بالا بره و میخواد که دیگه هم پایین تر بره. اگر پایین تر بسیار بیاید، در ویدیو قبلی براتون گفتیم قیمتایی را میتونن 2800 2700 دلار آمریکایی رو ببینه. اگر 2700 2800 ببینم من ایتریوم های بیشتر خاط خریدم، به خاطر من میفهمم که بازار پس دوباره بالا میره. همونجایی که اینجا برای شما تحلیل مانده بودم، شما تحلیل مرا برین در ویدیو قبلی ببینین که من چی گفتم در مورد بازار، یا میتونین که بعدش باز ویدیو ما را باور بکنین که من حرفایی که میزنم تقریبا بسیاری ازی 60-70 درصدش هم به واقع تبدیل میشه. حالا اگر ببینیم اینجا مارکت تا به اینجا که گپ معاملاتی وجود داره میتونه که پایین بیاد. تا اینجا اگر قیمت پایین بیاد چند درصد واکنش نشان میده مارکت. حالا بگیریم 28 29 30 درصد میتونه که بازار پایین بیاد. 30 درصد مثلا ایتریوم پایین بیاد، 30 درصد ایتریوم پایین بیاد. ببین اگه این شارپی پایین بیاد، خب آلت کوین ها اصلا 50 درصد 60 درصد پایین میگه، 30 درصد یک دفعه پایین بیاد. ولی اگه با مرور زمان مثلا این قسمی مثلا در چند ماهی کار شود، مثلا فرض بکن هی بالا هی پایین هی بالا هی پایین، میتونن در عین زمان بعض آلت کوین ها رشد بکنن. نمیخوایم بگم که همشون رشد میکنن، بعض آلت کوین ها شاید رشد بکنه ایتیج بزنه، ولی ایتریوم می پس دوباره به مخانه خود می و قیمت های پایین تر میبینه اینجا و از این شروع میکنن پس دوباره بالا رفتن. حالا ببینید همه میفهمن که سایکولوژی یا امور روانشناسی داخل مارکت خیلی زیاد مهم هستن. حالا کسایی که مثلا ترید میکنن، کسایی که بلند مدت ترید میکنن یا کسایی که تریدرهای جدید هستن چی میگن؟ خب ببین مثلا ما منطقه عرضه و تقاضا داریم، البته از این درست استفاده نمیکنن، منطقه تقاضا است و اینجا منطقه عرضه بود. قیمت وقتی اینجا آمد شروع میکنه، اینا خوب متوجه باشین، اشتباه مردم هست. ببینید من برای شما گفتم که تا این فریم روزانه را اگه من باز بکنم اینجا من گپ معاملاتی دارم و که میره خط میکشم، پس دوباره تا این فریم هفته‌وار میام
طرف وقتی میبینه میگه اوکی همه چیز اوکی است. اگر بازار آمد پایین تا کجا میاد پایین؟ تا این کف پایین میاد، یعنی $1300 میشه. باز اینجا که آمد به خاطر که یک بار بازار افتاد بالا پس دوباره رسید اینجا، من اینجا خرید میزنم قیمت پس دوباره بالاتر بفروشم. قیمت بالاتر چند؟ مثلا اینجا 200% فایده بگیریم که 4800 شود. نه بازار چی میکنه؟ بازار میاد هی پایین به این قسمت میرسه. این قسمت که میرسه کس نمیخواد بخره. این گپ معاملاتی داریم. بازار واکنش نشان باید بده. اگر هم باید هم نیست، شاید هم اصلا واکنش نشون، شاید هم بیا بخی پایین ولی از اینجا شروع میکنه پس دوباره به بالا رفتن. و چرا تو نمیتونی اینجا بخری؟ به خاطر تو منتظر از هستی که بازار بیاد مثلا کف مثلا سابقی خود پس دوباره بگرده. ولی نمیم که نمیتونه برگشته. امکان داره 30-40% امکان داره کارشه، ولی 60-70% بازار از اینجا میره پس دوباره بالا، از اینجا مثلا دوباره بالا میره، از اینجا پس دوباره بالا میره، یا مثلا از اینجا نرسیده به اینجا بالا میره. اگر ببینیم اگر قیمت بیایم مثلا ایتریوم به این شکل بیا کفره که اینجا ساخته را بشکنه رو به پایین و پس بخواه بالا بره، اینجا دیگه من دیگه لانگش نمیگیرم، به خاطر که من میبینم که کفایش مثلا اینجا کف بلندتر است و کف پایینتر است. کف پایینتر به این معنی است که روندش نزولی تر شده و میتونه که زیادتر پایین بره. $800 ببینید دیگه بعدش خیلی هم داغونتر میشه، پایینتر میره. پس من منتظرش میباشم که اینجا لانگش بگیرم. اینجا کلگی لانگ نمیگیره، به خاطر همگی فکر میکنن خب بازار که از اینجا سعی کنه چه قسم گپ میزنه. یک وقت 4800 بود دلار رسیده، بعد 2800 بانک 1800 شب میخرم. 40% پایین اومده تا اینجا 70% پایین میشه، باز 1400 1500 میرم ایتریوم میخرم. خب گیریم که از اینجا 1400 و 500 نشد، از اینجا آمد بر ما تاییدی داد و قیمت ما رفتیم از این شروع بکنیم مثلا بالا رفتن به قیمت 5000 نه، الان سقف قبلیش مثلا اینجا 68 70% میتونیم که فایده بگیریم. چه قسم فایده میگیریم؟ زمانی که ما و شما خرید زده باشیم. کجا خرید زده باشیم؟ در این منطقه‌ای که پس دوباره مارکت میاد، از اینجا خرید زده باشیم و منتظر هی پایینش نشینیم و قیمت بالا میره. حالا اگر مثلا بگی اوکی چانس هست شاید به پایین، اوکی میام پایین میام، پس چی میکنی؟ کل پولت اینجا خرید نمیزنی، می اینجا خرید میزنی کل پولت. اوکی اشتباه است. باید چی کنی؟ چند تقسیم بکنی. یک قسمت پولت اینجا بخری، اگر دیدی قیمت از اینجا به مو نظریه که داشتی بالا رفت، اینجا میتونی نگاه بخری. و اگر پایین آمد یک قسمت اینجا خریدی، یک قسمت دیگه هم در پایینی میخری و قیمت پس دوباره بالا میره به اون نظریه که خودت داری. قیمت که بالا رفت هم از این فایده میکنی و هم از این. و اینو به نام DCA یاد میکنم و این استراتژی را. البته این استراتژی برای کسایی هست که تایم فریم های بلندتر کار میکنن. تایم فریم های کوچکتر اگه ببینیم، بریم خود ایتریوم داخل صرافی رو ببینیم، به خاطر بازار امریکا هست. ETH/USDT اینجا ببینین روندش چه قسم است. روندش فعلا نزولی است. اینجا که برای شما خطای کشیده ما، اینجا روندش ببینید قشنگ به اون نزولی نشان میده، یعنی که روندش رو به پایین روان است. و اینجا منطقه تقاضاش اگه ببین 2700 و 800 است، همون قیمتی که من برای شما گفتم، همون قیمت پس دوباره مارکت میتونه که واکنش نشان بده. اینجا گره هم داریم، اینجا که بازار گره داره پس دوباره بیا و منطقه تقاضای خطیش هم میباشه و از این میتونه که پس دوباره بازار بالا بره. پس تا این فریم های 4 ساعته اگر بیایم مثلا فرض بکنیم اینجا سقف است، اینجا کف است، تا این فریم های 4 ساعته ما دنبال شکستان اینجا می باشیم. مثلا اینجا شکسته، اینجا شکسته، بعدش دوباره ما پیدا میکنیم که داخل وارد کدام کانال هستیم. کانال سعودی است، کانال نزولی است. البته خدا بهتون کشیم که فقط شما روند متوجه شوین و اینجا هم ببینین کانال که هست شیب نزولی داره و زیادتر نزولی میشه. حالا اشتباه بسیار چی هست؟ ای که حالا نمیگم که از اینجا مثلا بم پایین نمیایم، چرا نمیایم، ولی زمانی که ما در کف کانال می باشیم مثل اینجا، ببین اینجا کف کانال هستن. وقتی ما در کف کانال می باشیم، از اینجا دیگه مارکت بم یک دفعه پایین نمیه، اینجا میایه درصد کمتر. متوجه هستین؟ پس اینجا کار انجام نمیده، منتظر می باشیم که بازار رشد بکنه به سقف خود اینجا نرسیده یا رسیده. اینجا ببینید که واکنش منفی نشان میده، نمیده. اگر اینجا واکنش منفی نشان بده، ما اینجا میبینیم که روند تغییر میخوره. وقتی تغییر روند میبینیم، اینجا شورتش میگیریم تا کجا؟ تا این منطقه را. چند درصد میگیریم؟
فرض بکن 11% فایده میگیریم. ولی از اینجا اگر تو شورت بکنی که مثلا 23% فایده اینجا بگیریم که ضرب 10 بکنیم 230% شود نمیشه. به خاطر چی؟ مارکت چی میکنه؟ تو فکر میکنی که مارکت میفته استاپ لاس تو رو میزنه، ولی تو اشتباه میکنی. اینجا میای پوزیشن شورت میکنی تا اینجا با امید اینکه قدر پایین بیاد لورج 10 گرفتی. بازار کافی است این قدر بالا بیاد، این منطقه 10% بالا بره لورج 10 گرفته باشید تو رو لیکوید میکنه. و بازار چی میکنه؟ میای بالا. ببین فقط میگه فال بین هستم ما. لازم ایره براتون رنج بکشم. مثلا فرض بکن اینجا 10% قیمت بالا میاد و تو را لیکوید میکنه. زمانی که تو اینجا دیدی اینجا بازار میامد پایین و من رفتم پوزیشن شورت گرفتم، بعد پدری ترید نالت کل از این نفهم اسکم از دروغ از فلان بسمدان از اینجا من شورت گرفتم قیمت پایین تر میاد. آمد مارکت به این شکل آمد مارکت رشد کرد آمد من استاپ لاس زد و از اینجا شروع کرد رو به پایین رفتن و این مارکت اسکم از دروغ است. این است آن است. اوکی، چرا مثلا تو استاپ لاس میخوری اینجا؟ به خاطر که تو در منطقه درست وارد نمیشی. تقریبا اینجا جا داره که بازار 10% دیگه رشد بکنه. اگر میخوای شورت بکنی این منطقه باید شورتش بکنی، از این منطقه شروع بکنی شورت کردن، نه از منطقه که قبلا شورت شده. ببینید بازار از اینجا تا به اینجا 13.60% پایین آمده. بازار یک دفعه مثلا 30% دیگه پایین نمیاد. فرض بکن تو اینجا پوزیشن گرفتی، بازار دیگه حتما باید از این منطقه شروع بکنه و پایین رفتن. 23% دیگه هم در ظرف 2 روز دیگه بر تو بده که تو باور بکنی که بازار درست است. اشتباه ترید میکنی. از این خاطر من برو آموزش ببین، یاد بگیر که چه قسم ترید است. پس اینجا پوزیشن لانگ اگر بگویم براتون بگیرم این هم اشتباه است. به خاطر کسایی که فیوچرز البته کار میکنن. بسیار سوال هم کردن که کجا فیوچرز کار بکنن. داخل صرافی کیس ایکس بدون ایراز هویت، میکسی با ایراز هویت اگر میخواین. اگر افغانستان هستین صرافی بایننس، لینک های همشون در پایین است. نیم کیو آر کدایشون است، اسکن بکنین و برین داخلش ترید بکنین فیوچرز اگر میخواین. و اگر شما فیوچرز بازی میکنین این مربوط فیوچرز نه مربوط کوتاه مدت. مثلا البته کوتاه مدت هم میشه. کسایی که بالای ایتریوم مثلا $100 $200 $500 $1000 میخواین اسپات ترید بکنن که 20% اگه بهشون فایده میکنه، مثلا 10% اینجا، مثلا فرض بکن 13% اینجا، 9% اینجا، مثلا 16% اینجا، و این شورت ها رو نمیگیرن، منتظر میباشن. فرض بکن از اینجا تا به اینجا چند روز آمده؟ 3 روز آمده. 3 روز منتظر میشیدن یا اینجا خریدن مثلا تا به اینجا 4 روز 14% فایده از بازار میبرن. هم بر از اوناست و هم با کسایی که فیوچرز ترید میکنه. هیچ وقت اشتباه نکنین. در روند نزولی که بازار هیچ سقف کف پایین تر میزد، پوزیشن های لانگ نمیگیریم. ما با روند همراه هستیم. متوجه هستین چی میگم؟ و در پوزیشن هایی که مثلا روند ببینید درست است که ما میگیم با روند همراه هستیم، ولی نمیتونیم ما شما مثلا در کف کانال بریم اینجا پوزیشن لانگ شورت بگیریم. یعنی بازار شورت شده، اینجا میبینیم بازار شورت شده، پس دوباره بالا رفته، شورت شده، دوباره بالا رفته، باز شورت شده، باز دوباره امکان داره که بالا تا اینجا بره. حالا لانگش میگیریم، ریسک بالا اگه میخوای میتونی لانگش بگیری تا مثلا تا این قسمت ها رو میتونی که لانگش بگیری. اگر نه مثلا از اینجا پس دوباره بازار پایین میاد، یا مثلا از اینجا دوباره پس بازار پایین میاد و استاپ لاس هم میزنه، فایده هم نمیکنی. یا این مثلا فرض بکن نزدیک به استاپ لاس تو مثلا اینجا باشه، بازار رفت اینجا، پس دوباره آمد سر وسط تو خارج میشی، بازار یک بلندی دیگه میزنه، بم پایین میاد و کل سود بازار تو نگرفت. و کسایی که فیوچرز بازی میکنن، یکی از نکات رو بهتون گفتم که خیلی حیاتی است و اگه این نقطه رو شما در نظر بگیرین، تقریبا 75 تا 80% تمام پوزیشن های شما با سود بسته میشه. فقط این نکته را کسایی که فیوچرز کار میکنن به نظر داشته باشه که در این ویدیو برای شما گفتم. و فعلا من کمک دور هستم از آلت کوین ها، یا منتظر می باشم که ما تاییدی ببینم. ما قسمی قمار بازی نمیکنم مثلا بام پیسه را پاش بتونم که الان نمیفهم ما تریدر هستم، ما باید حتما بیایم و نمیفهم باز بکنم ترید. یا نه بیادر، من از اون قسم نیستم. هر کسی دیگه از من که بالاتر است، داناتر است، من منتظر می باشم که بازار برای من قشنگ تاییدی داد، ریسک میکنم. من قمار باز نیستم. گفتم منتظر بیت کوین 91000 90000 92000 هستم. اگر نامد 1,80,000 میرم میخرمش. اینجا بتون ببین، اگر بازار آمد اینجا من اینجا میخرم، اگر نامد به برای من تاییدی بده، من مطمئن شم که روندش سعودی شده، به قشنگ بازار از اینجا من این سقف و کف پایین تر دیده رویستیم. یعنی
بازار بالا رفته پس پایین اومده، بالا پایین زور نداره پس میخواد پایین به وقتی پایین به من احمق هستم که بین روان بهم ترید بکنم، یعنی که بازار به تیج بزنه پس دوباره پایین به من اینجا وارد پوزیشن شم که بالاتر بره، یا این که اصلا بی خیال ازشم برم بالای اتریوم بالای 100 آلت کوین دیگه ببینم متوجه شم که بیت کوین رو بالا روان است. ولی زمانی که مطمئن هستم، مطمئن برای خود هستم شخصی که رو پایین میاد دیگه من نمیخوام پوزیشن لانگ باز بکنم که خلاف روند فعلی ارزهای دیجیتال هست. من نمیگم که بازار نزولی شده، بیر اصلا از فکرتون رسو بکنین، ولی منتظر یک کرش هستم که بازارم تکان بخوره. همه کسایی که دلهوره دارن، کسایی که میترسن از بازار گم شون، پس دوباره بازار شروع بکنه. 100 باری کار انجام شده، 2 میلیون بار هم اگه بگوین در آینده انجام میشه که نمی قسم بازار من یک شارپ میزنه، کلی کسایی که اصلا استا و نیستا و فلان بسم الله لیکوید میکنه شروع میکنن پس به بالا رفتن. این کار است که بازار همیشه وقت انجام میده. تو باید پول داشته باشی، زمانی که کار انجام شد فایده سهمت از بازار بگیری و تمام. اگر از این ویدیو خوشتون آمد حتما ویدیو رو لایک بکنین و دوستاتون شریک بسازین و کانال ما رو سابسکرایب داشته باشین. الله حافظ نگهدار همه شما. امیدوار هستم که همه شما همیشه وقت جیبتون پر از پول باشه، نزد فامیلتون خوش و خوشحال زندگیتون رو بکنین. الله حافظ نگهدار همه شما.